الله أكبر الله أكبر. Короче, ребята, Рамадан закончился, Хаид прошел, все, режим мулло отключаю, режим кайфулло включаю. Хамидаги хамид. Салам алейкум. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امروز یک نواری را مشاهده کردم که دو جوان دارن با نماز یا اینکه در نماز استهزا میکنن، نماز را مسخره میکنن، شوخی کرده، یکتش این طرف نماز میخونه، یکتش اون طرف نماز میخونه. از اول معلوم است که اینو مسخره دارن نماز را. حکم همین گونه انسان ها چی است؟ یک انسان نماز را مسخره میکند، یک گونه انسان ها روزه را یا اینکه حج را یا زکات را یا ریش را یا حجاب را یا قربانی را که بعض انسان ها وقتی قربانی میشود چیکار میکنن؟ همون قربانی کردن را، گوسفند را مثلا همون امور دین را چیکار میکنن؟ مسخره میکنن. حکم همین گونه انسان ها چی است در شریعت؟ بله، با اجماع این گونه انسان ها کافر میشوند، مرتد میشوند با اجماع و زنهایشان طلاق میشود. اگر توبه نکردن زنهاشون عدهشون بود شد، زنهاشون از دستشون میروند. با اجماع اینا مرتد میشوند، از اسلام خارج میشن و زنهاشون طلاق میشن. اگر توبه کردن بازگشتن زنهاشون باز میگردند به سوی خودشون. و این گونه کارها زیاد هست، خاصتا در تاجیکستان که سپیتاکل میگن یا اینکه سیرک میگن، همون سپیتاکل غالبا شریعت رو میخندن، ریش میمونن، خچان ملا میکنن، این دین اسلام رو، بعضی همون قرآن خوانده، بعضی همون کارهایی که میکنن این خلاف شریعت است و دین اسلام رو چیکار میکنن؟ مسخره میکنن. یا اینکه بعضی بلاگرها هستن آیات های قرآن رو خوانده، خچان عرب گفته آیات های قرآن رو خوانده مسخره کرده در بیرون، اینها همش به همین کارشان کافر میشوند، مرتد میشوند. اگر خودشان که مسلمان بدونن اینها مرتد میشوند، باید توبه کنند، کلمه شهادت رو ایسر بگویند. چگونه که الله سبحانه و تعالی در سوره توبه فرمودند ولئن سألتهم لیقولن انما كنا نخوض و نلعب. هر وقتی که پرسان میکنی اینها را شما برای چی این کار را کردین؟ چرا در دین الله مسخره میکنین، شوخی میکنین؟ میگویند چی؟ ما شوخی و بازی کردیم، شوخی بازی میکنیم، ما یعنی قصدا نکردیم، فقط شوخی و بازی. قل ای محمد بگو برای اینها، امروز که پیامبر صلی الله علیه و سلم نیست، ای مؤمن ها بگوین برای این گونه مرتدا، بگوین برای این گونه منافقا، قل ابالله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون. شما دارین به الله و کلام الله و رسول الله میخندین. لا تعتذروا قد كفرتم بعد ایمانکم. طلب بخشش نپرسین، به تحقیق شما کافر شدین بعد از ایمانتون. الله چیشون گفت؟ کافرشون گفت، خبرشون داد که اینها کافر شدند. این آیت به خودش یعنی آیت سبب نزول دارد که رسول الله در جنگ تبوک بودند. یک گروه انسان ها عبارت از 3 کس صحابه ها را خندیدند، گفتند شکم های کلان دارند، قرآن را خیلی میخوانند، وقتی در جنگ میترسند دروغ گفتند. یک صحابه شنید گفت شما دروغ میگن این منافقا. خیز نزد رسول الله رفت که آیات قرآن الکی نازل شد، همین سوره توبه. خیستن آمدن، خاصیتش آمد از همون لجومی شتر بود. شتر رسول الله قپید که یا رسول الله ما شوخی کردیم و بازی کردیم، ما برقص نکردیم. رسول الله چی میگفت؟ قل ابالله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد ایمانکم. شما با الله و آیات الله و رسول الله خندیدین، مسخره میکنین، بخشش نپرسین، به تحقیق کافر شدین. و همچنان یک انسان مثلا اذان را، خیلی که در تاجیکستان معلوم است که بعضی انسان ها دوست نمیدونن اذان را بشنون، اذان الله ها معنی میکنن،
از آنه که اعلان میشد با وقت در آمدن نماز منع میکنند و بعضی انسان ها میگن ای ما را بیدار میکند، ای ما را ایخل میکند، غم میتید، اینها کافر میشوند. مسلمان حقیقی، مؤمن حقیقی هرگز این گپ را نمیگوید. مسلمان حقیقی هر وقت کلام الله هم میشنود چیکار میکند؟ ساکت میموند و گوش میکند کلام الله را. اما منافقا و کفار چیکار میکنند؟ بد میبینند. الله سبحانه و تعالی خبر داد در سوره مائده ده و اذا نادیتم الى الصلاه اتخذوها هزوا و لعبا. هر وقتی که شما ندا میکنین، فریاد میکنین به طرف نماز، همین اذان شما را چیکار میکنن؟ اینها شوخی و بازی قرار میدهند. شوخی و بازی. یک گونه انسان ها حجابی زنهای مسلمان ها را زاغ سیاه میگن. یعنی یک گونه انسان هایی که اینها در اصل از اسلام خارج شدگیان، طاغوت ها و مثلا طاغوت پرستا، منافقین و مرتدین، حجاب را. یک گونه انسان ها ریشی که رسول الله امر کرده است، جزو شوارب و ارخو اللحه، برودهای خود را پس کنین، ریشهای خود را بگذارین. چگونه رسول الله در چندین حدیث امر کرده است. بعدش میبینن به همین بد دیدن و مسخره کردن. یا گونه انسان ها در همون خیلی گفتن سپیتاکل میگن، ریش رو مسخره میکنن، همش مرتد میشوند. با چی دلیل؟ به انمی دلیل. الله سبحانه و تعالی آشکار و واضح بیان کرد که قل ابی الله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم. شما بخشش نپرسین، با تحقیق کافر شدین بعد از ایمانتون. و در این مسئله اجماع است که عذر نیست. با اجماع عذر نیست. با اجماع عذر نیست. کسی که همین شوخی را کرد کافر مرتد می شود. باید توبه بکند. اما یک انسان مسخره میکند یک نفس شخصیت را، یعنی خود انسان را، بله در این مسئله این کفر نیست بلکه این فسق است. چگونه که الله سبحانه و تعالی در سوره حجرات فرمودند یا ایها الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم. ای کسانی که ایمان آوردین نخندین یک قوم دیگر را، شاید آن قوم از شما بهتر و خوبتر باشد. ولا نساء من نساء عسى ان یکون خیرا منهن. و همچنان یک گروه زنها دیگر گروه زنها را نخندین، شاید آنها از شما چی باشند؟ بهتر و خوبتر باشد. یعنی ذات، یعنی نفس انسان را خندیدن، خود انسان را خندیدن یا یک یگان کارش خندیدن، این کفر نیست، این فسق است. در کدام حالت کفر می شود؟ در حالتی که چیکار کنی؟ دین، امور دین را، امر الله را، امر رسول الله را خندیدی، در این حالت به اجماع کافر میشی، به اجماع امت کافر میشی. اما نفس انسان، یگان کار انسان خندیدن، این فسق است. انسان فاسق میشود، گناهگار میشود. جایز نیست که یک مسلمان تو مسخره کنی. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.